اینو نگاه، با شیرا خوابیده. اوه سابز علیکم برای بچهای خوب چنل شاوینز، خیلی خوش اومدید. امروز برگشتیم با یک کلیپ باحال. آقا همتون شاهد این بودید که حیوانات خیلی جاها یه سری کارهای خارق‌العاده کردن که اصلا کشکای آدم میریزه وقتی میبینیم حیوانه چه حرکتی زد، اصلا چه گوشت بالایی برخورداره این حیوانه. امروز میخوایم یه سری کلیپ راجع به این قضیه ببینیم. امیدوارم که خوشتون بیاد. تا آخر کلیپ همراه من باشید. این ویدیو رو لایک بکنید، سابسکرایب چنل یادتون نره، کامنت انگلیسی بذارید که سابسکرایبتون نپره. خیلی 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 دوستتون دارم. بریم سراغ ویدیو. من که خداییش خودم شخصا واقعا خیلی حیوونا رو دوست دارم. اینا دوتا گربه دارن همراهی میکنن که سگه از خیابون رد بشه. سگه مثل این که آسیب دیده بوده. خیلی خوب بود، دمتون گرم. میگه حرکت این دوبرمن واقعا شگفت‌انگیز بود. چیکار کرد؟ مار نزدیکی بود صاحبشو بیاد بزنه، ماره رو نگاه کجا پرتاب کرد. دمت گرم. سگ گنده افتاده دنبال دختره. سگ کوچیکه مال خود دختره است، داره از صاحبش محافظت میکنه با چسقله و چسقله هیکل. میگه نیمی کیلو باش مرد باش. صاحبش قش کرد که خیابون، بعد خودش قلاده خودش رو آزاد کرد. سگه افتاد دنبال کمک. خدایی شما بودید عاشقش نمی‌شدید؟ میگه که همه از سگای خیابونی فرار میکنن ولی میتونه که یه نگهبان وفادار باشه همون سگه. مرده اومد کیف زنه رو بزنه، سگه افتاد دنبالش. بابا باری کن لایک. میگه فقط مگه سگ و گربن که قراره خفن باشن؟ این اسبه بلده که آدم ها رو بخوابه، بلند کنه، نجات بده، حتی چوب برای آتیش، هیزم برای آتیش بیاره. آخه داره سعی میکنه نجاتش بده سگه. قربونت برم. یه زلزله کوچولو رخ داده، سگه کمک کرد مردم بیان بیرون، تازه دوباره برگشت بره تو ساختمون که آدمای دیگر رو بیاره. قهرمان. به باریکالله. قد و هیکل روتوایلر رو نگاه کن. سگا چرا شنا بلدن ولی گربه ها از آب برشون میاد؟ کسی راجع به این چیزی میدونه؟ یارو اومد صاحبشو خف کنه، سگه از خجالتش در اومد. خب عزیزم، سلطان معرفته ایشون، خفنه، با شعوره. نگاش کن، یه جوری داره هولش میده، طرف داره کیف میکنه واقعا. نگاه کن چه شعوری داره، چه واقعا چه بوزه افتاده داره غرق میشه. الان فکر کنم دوباره یه حیوان میاد نجاتش میده. پرام خوکه پرید نجاتش داد. خوک هم شنا بلده. عجب بابا. این دیگه پرام دیگه بابا. این دیگه راه نداره همچین چیزی. چجوری تو به کلت میزنه که بری اون تنابه رو بگیری قایقو بکشی از رودخونه بیرون؟ داری اعصابمو خورد میکنی. آدمش به زور شعور داره این حرکتو بزنه، تو چجوری؟ بعدی چی بگم الان من؟ آخه نگاه کن
ماهی رو برداشت انداخت تو آب. تو مغزت چجوری کار میکنه آخه؟ گربه رو خف کردن؟ بابا باریکالله 4 تا سگ گنده گربه رو خف کرده بودن، یه دونه سگ فسقلی اومد بساطشون رو به هم ریخت. ببین دارن راه باز میکنن ماهیه برگرده بره از ساحل دور شه. دست خوش. آخه خیلی خوبید شما. سیل اومده این مردم با ویلچرش میخواد بره، بعد مردم اومد کمکش بکنه، طرفش گفت که کمک نمیخوام، سگه داره افاش حالش میده. واه شیرجه رو من نمیتونم مثل این شیرجه برم تو آب. تو کی حالا مثلا مایکل فلپسی؟ ها؟ اوه بچه‌شون افتاد تو استخر. این دوتا که پدر مادرشن هیچی. اون یه دونه رو نگاه کنید، اون گوشه تصویر چه بیقراری داره میکنه تا این یکی بچه فیله رو بیارن بیرون. نگاش کنین عزیزم. اوه پشمام. خرسه دنبال غذا آمده بود تو حیاط پشتی، سگه بودو بینم، بودو اینجا با این هستا، بودو. سگ رو نجات داد، سگ تو سگ رو نجات داد، سگ به سگ، سگ تو سگیه، چه سگ به سگ تو سگ سگیه. 3 تا سگ. چرا تو سگ ها اینجوری مشتی دوره میکنن هرکیون؟ واه گربه پر روشون بودا. با دارین همراه این بره. اوهو تک به 2 تک به 3 همه رو فراری میدم. من کله مله ندارم ها، من اصلاف ندارم ها، از خونه ما برو بیرون ها. این ساختگیه، این تابلوه، این داره اعدا در میاره، ولی بازم دم سگه گرم. گوگولی بوگولی گونده باک. اینم باز صاحبش داره اعدا در میاره که مثلا دارم تو وان غرق میشم، گربه میخواد نجاتش بده. آخه تو شسله تو با اون هیکلت نگاه داره تلاش میکنه بکشتش بیرون. آخه آقا بعد خواب زمستونی خرسه گشنه ولی سگه داره بدجور باش دعوا میکنه. خیلی سخته با اون هیکل خداییش بندازی دنبال گنده تر خودت. مرغابیه خب الان گردنش میشکنه، ولش کن. فراریش داد. چه بالاشو اینجوری باز کردش پرنده. بابا باریکالله دمت گرم، پرید مرده رو تو رودخونه کشید بیرون. خداییش یه دونه مثلا سگ تو خونه باشه یا حالا دزدموز که فکر نمی‌کنم جرأت بکنه بیاد تو خونه. اصلا میتونه بهترین رفیقت باشه. اینو نگاه با شیرا خوابیده. اوه دیدی پلنگه اومد مثلا بیاد شوخی بکنه از پشت ببره، چه با غیرت پرید گرفت یارو. دست خوش دارید. من چی بگم، زبون من بند میاد. دنبالش کرد. او پیتبول میتبوله اینقدر گنده است یارو. یه لحظه یاد مسابقه حبیب افتادم با این یارو مطلعیه، اسمشو بلدم و به خدا من طرفدارش ناراحت نشن بزنم گیر پاچمون بکنن. انداخته بودش گوشه رینگ، یارو رو دزده رو انداخت سگ گوشه رینگ. با یه سگ مثل این تو حتی میتونی تو خشن‌ترین محله بری راحت از آبربانک پول برداری. دست خوش بابا، دست خوش. چقدر دست خوش گفتم، رکورد دست خوش رو شکوندم. دست خوش دارم من تو این ویدیو، خیلی دست خوش بازی کردم.
کلکپرم ریخته اصلا از این حیوانات که چقدر باشعور بودن، چقدر عکس العملای به موقعی داشتن، چقدر احساساتی بودن. خواهشمندم که دوست داشته می بوده دید این کلیپ رو لایکش بکنید. تا ویدیوهای بعدی همراه ما باشید. پیج اینستامون هم داخل دیسکریپشن هستش، حتما فالو بکنید. خدا نگهدار.